سلام علیکم دوستا. یک خبر شنیدم که گفتم تمام شما رو خبر کنم که صبح در جنجال گرفتار نشین. امو کسا کی 18 ساله شده و شناختی کارت جور نکده. امو کسا کی تبالی بے فارم جور نکده. امو کسا کی تبالی برت سرٹیفکیٹ جور نکده. چای ریزار بلدیه ولاتای خو. و امو کسا کی شناختی کارت شی ایکسپایر شده. اون کس شناختی کارت خود تجدید نکده، رینیو نکده. امونا تا 30 جون را ٹائم داره. از 30 جون بعد کٹا جرمانه میلگه. برای ازی که خود خورا از مشکلات محفوظ کنین. مهربانی که نمی پیغام مرا بار بار گوش کن. بورین نمی کارای خور کنین. یا آزرگی گفتم، آسو گفتم، قدر مشکل گوانیه. مهربانی که بورین دفتر شناختی کارت نمی کارای خورا پس چی بگردین. سلامت باشین.